وقتی یه زورگو سعی میکنه با فشار روانی و داد و بیداد کارشو جلو ببره، بدترین اشتباهت اینه که از خودت دفاع کنی. دفاع کردن یعنی قبول کردی که اون رئیسه. امروز 7 تکنیک ممنوعه رو یاد میگیری که چطور به جای دفاع روان کسی که بهت حمله کرده رو هدف بگیری و بدون حتی یه مشت صحنه رو دستت بگیری. یه لحظه این صحنه رو تصور کن. یکی داره بهت فشار میاره، لحنش تنده و حضورش سنگینه. بیشتر آدما تو این شرایط هول میشن، میخوان سریع از خودشون دفاع کنن، تون حرف میزنن، زیادی توضیح میدن و سعی میکنن ثابت کنن که حق با اوناست. دقیقاً همینجاست که کنترل را از دست میدن. چون کسی که میخواد بترسونه از واکنش تو تغذیه میکنه. هرچی بیشتر بلرزی، اون قوی تر میشه. هرچی بیشتر عجله کنی، قدرت بیشتری دادی دستش. اما چی میشه اگه برعکس عمل کنی؟ چی میشه اگه درست تو لحظه‌ای که انتظار دارن خودتو ببازی مثل کوه محکم و آروم بمونی؟ نه صدات رو ببری بالا، نه لبخند عصبی بزنی، نه شروع کنی به پرت و پلا گفتن برای دفاع. فقط یه نگاه آروم و یه سکوت سنگین. یهو میبینی که فیلمنامه‌شون خراب شد، ریتمشون به هم ریخت، فشارشون دیگه جایی برای خالی شدن نداره و بدون اینکه حتی یه مشت بزنی یا صدات رو بلند کنی، برک بر میگرده و قدرت میاد دست تو. قدرت واقعی نیازی نداره که بیاد تو حلقه طرف مقابل یا صداشو بندازه تو سرش. این کارا معمولاً استراتژی آدمیه که میخواد سریع کنترل اوضاع رو بگیره. یه میانبره، یه هل دادن روانی که میخواد تو رو مجبور کنه سریع و اشتباه تصمیم بگیری. خیلی ها بدون اینکه بفهمن میافتن تو این تره. فکر میکنن دارن دفاع میکنن، ولی در واقع دارن تو زمینی بازی میکنن که اون طرف براشون چیده. امروز قراره یاد بگیری چطور کلاً از این زمین بازی بیای بیرون. میخوام 7 تاکتیک روانشناسی و یه جورایی ماکیاولیستی رو بهت بگم که حکم نجات دهنده رو دارن و کاملاً عملی هستن. اینا زمین رو زیر پای هر کسی که بخواد بهت زور بگه میلرزونه. این تکنیک ها درباره داد زدن یا ادای آدمای خفن رو درآوردن نیست. درباره کنترل، زمانبندی و جایگیری ذهنیه. یه جور تسلط خاموش، فشار کنترل شده و آرامش استراتژیک. وقتی از اینا درست استفاده کنی، اون کسی که میخواست تو رو بترسونه خودش دچار شک و تردید میشه. حواست باشه، قرار نیست بی‌رحم یا سرد بشی، قرار غیر قابل نفوذ بشی. فرقش اینه که نیازی به حمله نداری، نیازی به تهدید نداری، لازم نیست چیزی رو ثابت کنی، فقط باید بازی اونا رو متوقف کنی و مجبورشون کنی تو زمین تو بازی کنن. تا آخر این ویدیو هر کی بخواد بهت زور بگه حس میکنه خورده به یه دیوار بتونی و نمیتونه تکون بخوره. قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، این جمله رو تو کامنت ها بنویس تا ملکه ذهنت بشه. آرامش فشار رو شکست میده. خب، بریم سراغ اولین تکنیک. صحنه رو فریز کن. هر تلاشی برای ترسوندن یه اجراست. همیشه یه صحنه مخفی وجود داره، یه نورافکن نامرئی و یه انتظاری برای واکنش از طرف تو. اون آدم فقط حرف نمیزنه که ارتباط برقرار کنه، داره نقش بازی میکنه تا تو را به حرکت واداره. اون دنبال یه تغییر قابل مشاهده است، یه جواب دفاعی، یه خنده عصبی، یه انکار سریع یا یه ضد حمله عجولانه. این واکنش تو جایزه اونه. بهش میگه که فشارش جواب داده. لحظه‌ای که بفهمی اینا همش تئاتر، دیگه تماشاچی نیستی، تبدیل میشی به یه اتاق خالی. وقتی فشار میاد سمتت، اولین غریزه معمولاً سرعته. سریعتر حرف بزنی، سریعتر فکر کنی، سریعتر احساساتی بشی. بدنت میخواد هرچه زودتر این تنش رو تمام کنه. این غریزه طبیعیه، ولی دقیقاً همون چیزیه که به طرف مقابل آتو میده. فریز کردن صحنه یعنی عمدن این ریتم رو بشکنی. برای جواب دادن عجله نکن، برای دفاع از خودت هول نزن. بذار اون لحظه سکوت بیشتر از اون چیزی که راحت طول بکشه. سکوت میشه اولین حرکتت، نه آخرین حرکتت.
بدنت رو محکم نگه دار، شونه‌هات صاف باشه، بذار نفست آروم بشه جای اینکه تند بشه. نگاهت متمرکز باشه ولی خصمانه نباشه. تو قرار نیست بجنگی، تو قراره تکون نخوری. این سکوت و ایستایی سیگنالی میفرسته که از هر جمله هوشمندانه‌ای قوی تره. داره میگه فشارت روم اثر نکرد. بیشتر آدما یاد نگرفتن چطور با مقاومت آروم برخورد کنن. اونا برای بحث آمادن، نه برای خونسردی. وقتی فشار احساسیشون میخوره به یه دیوار بی حرکت، اطمینانشون شروع میکنه به لرزیدن. اینجا یه اتفاق روانی جالب میفته. وقتی کسی سعی میکنه با حضور پرخاشگرانه مسلط بشه و هیچ بازخورد فوری نمیگیره، خودآگاهیش برمیگرده به سمت خودش. ذهنش از حمله کردن تغییر میکنه به چک کردن. دارم زیاده‌لوی میکنم؟ احمق به نظر میام؟ چرا هیچ واکنشی نشون نمیده؟ این سوالای درونی انرژیش رو میگیره. انرژی که قرار بود رو تو خالی بشه، حالا برمیگرده سمت خودش. اینجا حالت صورتت بیشتر از حرفات مهمه. از قیافه‌های دراماتیک دوری کن. پوزخند نزن، چشم قره نرو. الکی خودتو جدی نگیر. یه چهره خنثی خیلی قوی تر از یه اعتماد به نفس نمایشیه. مثل یه قاضی تو دادگاه باش که داره گوش میده. هوشیار، غیر قابل خوندن و محکم. بذار توی اون فضای خنثی حرف بزنن. هرچی بیشتر بدون دریافت واکنش احساسی ادامه بدن، بیشتر حس میکنن که ضایع شدن. بازیگرایی که تشویق نشن خیلی زود معذب میشن. یه نکته کلیدی دیگه کنترل حرکات ریزه. با دستات ور نرو، لباست رو هی درست نکن، پاهاتو هی جابجا نکن. این حرکات ریز و بیقرار نشونه آشوب درونیه. ایستایی و سکون نشونه اقتدار درونیه. حتی اگه از درون داری میلرزی، نذار بیرون نمود پیدا کنه. قدرت اغلب از روی کنترل ظاهر قضاوت میشه، نه حس درون. خیلی‌ها میترسن اگه مکث کنن ضعیف یا بدون آمادگی به نظر برسن. دقیقاً برعکسه. رهبران مکث میکنن، مذاکره کننده های حرفه‌ای مکث میکنن. جوابای سریع معمولی‌ان، جوابای سنجیده کمیابن و کمیابی قدرت میاره. وقتی بالاخره بعد از یه مکث عمدی حرف میزنی، کلماتت سنگین‌تر میشینن، چون اون فضای خالی قبلش بهشون وزن داده. این جمله رو یادت باشه و بکنش ملکه ذهنت. اگه واکنش نشون ندی، نمایش اونا میمیره. تو واقعیت رو نادیده نمیگیری، داری نورپردازی صحنه‌شون رو خاموش میکنی. بدون واکنش تو، ترسوندن غذایی برای خوردن نداره و ماجرا از یه جنگ احساسی تبدیل میشه به یه عدم تعادل روانی به نفع تو. همین که تونستی با سکوتت صحنه رو دست بگیری، باید بری سراغ تکنیک دوم. مجبورشون کن رو بازی کنن. فشار وقتی بهترین نتیجه رو میده که مبهم، زورگو و یک طرفه باشه. کسی که میخواد بترسونه جملات رو مثل مشت پرت میکنه. تیز، بلند و رو به جلو. به این امید که تو سرگرم دفاع کردن بشی و نتونی حرفاشو بررسی کنی. ضد حمله تو اینجا مقاومت با صدای بلندتر نیست، بلکه پرسشگری دقیقه. تو نورافکن رو میچرخونی سمت خودشون و مجبورشون میکنی حرفای خودشون رو باز کنن. وقتی کسی مجبور میشه شفاف سازی کنه، توجیه بیاره و دقیق حرف بزنه، اون برتری احساسیش شروع میکنه به نشت کردن. بیشتر تلاش ها برای تسلط روی ادعاهای کلی و جملات سنگین سوارن. تو همیشه گن میزنی. همه میدونن تو نمیتونی این کارو بکنی. این یه تصمیم افتضاحه. این جملات سنگین به نظر میان چون قطعی به نظر میرسن، ولی اغلب تو خادیان. لحظه‌ای که تو خیلی آروم ازشون بخوای تعریف کنن، اون سنگینی میریزه. با یه لحن ثابت بپرس، دقیقاً منظورت از این حرف چیه؟ کدوم بخشش مشخصن؟ بر اساس چه مدرکی اینو میگی؟ میشه دلیلش رو برام باز کنی؟
هر سوال مثل روشن کردن یه چراغ دیگه توی یه اتاق تاریکه. سایه ها وقتی کاملا روشن بشن دیگه ترسناک نیستن. کلید ماجرا لحن توه. باید لحنت یک نواخت، محکم و تقریباً کنجکاو باشه. نه طعنه‌آمیز، نه چالشی. یک کنجکاوی ساده سریعتر از هر دعوایی طرف رو خلع سلاح میکنه. وقتی سوالت واقعاً بوی تحقیق بده، نه دفاع، طرف مقابل نمیتونه راحت متهمت کنه که داری دعوا راه میندازی. تو نمی جنگی، داری بررسی میکنی. این تغییر اونا رو مجبور میکنه از حالت حمله بیان بیرون و برن تو حالت توضیح دادن. و توضیح دادن از نظر ذهنی سنگین‌تر و از نظر احساسی ضعیف‌تر از متهم کردنه. اینجا یک قانون روانشناسی کار میکنه. کسی که داره توضیح میده داره از اعتبارش خرج میکنه. وقتی مجبورن هی دلیل و منطق و جزئیات بیارن، دارن سخت‌تر از تو کار میکنن. بار ذهنیشون میره بالا، توپق زدنشون بیشتر میشه و اون شتاب احساسیشون کم میشه. در همین حال تو خونسرد موندی و با سوالای کوتاه و جراحی طور داری بدون هل دادن مسیر رو هدایت میکنی. از سوالای محدود کننده استفاده کن، نه سوالای باز و کلی. دقیقاً چه مشکلی میبینی؟ کدوم نتیجه بیشتر نگرانت کرده؟ این اطلاعات رو از کجا آوردی؟ پیشنهاد خودت چیه؟ هر لایه که میری جلوتر، اغراق‌ها کمتر میشه و فرضیاتشون رو میشه. خیلی از تاکتیک‌های ترسوندن به اغراق احساسی وابستن. دقیق شدن اغراق رو حل میکنه. یه مزیت دیگه هم داره. تناقض‌ها میان رو آب. وقتی کسی با پرخاشگری حرف میزنه، به ندرت میتونه حرفاشو یک دست نگه داره. وقتی توضیح میدن، فاصله ها بین ادعای اولیشون و دلایل بعدیشون معلوم میشه. فوراً نپر وسط اون فاصله ها. بذار به حرف زدن ادامه بدن. سکوت بعد از جوابشون اغلب باعث میشه جزئیات بیشتری رو لو بدن. آدما عجله دارن فضای ساکت رو پر کنن و اغلب بیشتر از اون چیزی که میخواستن اطلاعات میدن. زبان بدنت باید پذیرا ولی محکم باشه. یه خم جزئی سر، ارتباط چشمی ثابت، تکون دادن خیلی کم سر. از تاییدهای سریع و پشت سر هم که نشونه تسلیمه خودداری کن. تو داری گوش میدی، تسلیم نمیشی. نفست رو اونقدر آروم نگهدار که صدات نازک نشه. ثبات صدا نشون میده که تو تحت تهدید نیستی. این روش همچنین از تو در برابر دزدیده شدن احساساتت محافظت میکنه. سوال پرسیدن ذهن تو رو تو حالت تحلیل نگه میداره، نه واکنش. به جای اینکه فکر کنی چطور از خودم دفاع کنم، فکر میکنی اینجا دقیقاً چه ادعایی داره مطرح میشه. همین چرخش ذهنی هورمون‌های استرس رو کم میکنه و قضاوتت رو بهتر میکنه. این اصل رو یادت باشه. وقتی فشار مجبور بشه خودش رو توضیح بده، کوچیک میشه. تو جا خالی نمیدی، داری تشریح میکنی. و وقتی ترسوندن تشریح بشه، به ندرت سالم میمونه. حالا که مجبورشون کردی حرف بزنن و ریتم رو به دست گرفتی، باید بری سراغ تکنیک سوم که خیلی حیاتیه. آروم حرف بزن. آروم حرکت کن. عجله سوخت ترسوندنه. کسی که داره فشار میاره سرعت میخواد. جوابای سریع، امتیازهای سریع، واکنشهای احساسی سریع. اونا سعی میکنن لحظه رو اونقدر فشرده کنن که تو جایی برای فکر کردن نداشته باشی. پادزهر تو ریتم اندی هست. تو به جای اینکه بذاری لحظه فشرده بشه، کشش میدی. الگوی حرف زدنت، حرکاتت، حتی چرخوندن سرت رو آروم میکنی. سرعت کنترل شده نشون دهنده تسلط درونیه، جوری که صدای بلند هیچ وقت نمیتونه باشه. وقتی آدم احساس تهدید میکنه، سیستم عصبیش تند میشه. کلمات بریده بریده میان. جمله ها رو هم سوار میشن. صدا نازک میشه. نفس ها سطحی میشه.
همه اینا داره استرس رو داد میزنه. حتی اگه استدلالات قوی باشه، بیان عجولانه باعث میشه شکننده به نظر برسن. در مقابل، یه ریتم سنجیده باعث میشه حرفای ساده مقتدرانه به نظر برسن. سرعت بیشتر از دایره لغات روی برداشت طرف مقابل تأثیر میذاره. با ریتم تنفست شروع کن. از بینی نفس بکش، بذار هوا پایین بره و بعد روی بازدم حرف بزن. این کار به طور طبیعی سرعت حرف زدن رو کم میکنه و تون صدا رو میاره پایین. تون صدای پایین‌تر تو همه فرهنگ‌ها نشونه ثبات و اعتباره. تو نمیخوای دراماتیک به نظر برسی، میخوای محکم و استوار باشی. تصور کن هر جمله‌ای که میگی وزن داره. اونو میذاری زمین، پرت نمی‌کنی. بین فکرات مکث‌های کوچیک بذار، نه سکوت‌های معذب کننده، بلکه فاصله‌های عمدی. یه مکث کوتاه قبل از جواب دادن به یه حرف تند جاذبه ایجاد میکنه. نشون میده که تو داری کلماتت رو انتخاب میکنی، نه اینکه احساسات خلت بدن. شنونده ها حرفای انتخاب شده رو قوی تر از حرفای واکنشی میدونن. این مکث همچنین طرف مقابل رو مجبور میکنه تو تنش خودش منتظر بمونه که موج احساسیش رو ضعیف میکنه. حرکات فیزیکی تو هم باید با ریتم صدات هماهنگ باشه. حرکات سریع دست، انگشت اشاره گرفتن و تغییر ناگهانی حالت ایستادن نشونه آشفتگیه. در عوض حرکاتت رو اقتصادی کن. یه حرکت دست به جای 5 تا، یه تنظیم حالت ایستادن به جای وول خوردن مداوم. به اقتصاد حرکت فکر کن. حضور با پرستیژ بالا معمولاً تو حرکت ساکته، نه شروع. اینجا یه اثر تضاد هم به نفع تو کار میکنه. رفتار پرخاشگرانه وقتی کنار یه ریتم آروم قرار میگیره آشفته به نظر میاد. وقتی یه نفر بلند و تنده و اون یکی ثابت و بدون عجله، ناظران و حتی ناخودآگاه خود فرد پرخاشگر ثبات رو به اون حضور آرومتر نسبت میدن. ثبات یعنی قدرت، سرعت یعنی فشار و استرس. البته حواست باشه که به سمت شلوول بودن نری. هدف ریتم کنترل شده است، نه بیحالی. کلماتت باید واضح و تلفظت دقیق باشه. آروم بودن به معنی کسل کننده بودن نیست، به معنی سنجیده بودنه. هر عبارت باید حس بشه که سر جاش قرار گرفته، نه اینکه ریخته شده. اگه متوجه شدی سرعتت داره میره بالا، آگاهانه جملاتت رو کوتاه کن. جمله‌های کوتاه‌تر رو راحت‌تر میشه با کنترل بیان کرد. یه فایده درونی هم داره. وقتی سرعتت رو تنظیم میکنی، احساساتت رو تنظیم میکنی. ریتم بدن و شدت احساسات به هم وصلن. با کند کردن رفتار بیرونی به سیستم عصبیت پیام میدی که اوضاع قابل کنترله. این چرخه بازخورد کمک میکنه قضاوتت سالم بمونه. این نشونه ذهنی رو یادت باشه. فشار سرعت رو میبره بالا. اقتدار سرعت رو میاره پایین. بذار این راهنمای زمانبندی تو باشه. تو قرار نیست با طوفان اونا مسابقه بدی. تو قراره هوای اطرافش رو تغییر بدی. وقتی ریتم تو لنگر بندازه، تلاش اونا برای هول کردن تو قدرتش رو از دست میده. خب، حالا که زمان رو کنترل کردی، نوبت کنترل مکانه. تکنیک 4، فضا رو کنترل کن. تعاملات انسانی هیچ وقت فقط کلامی نیستن. قلمرو، فاصله و جایگیری دائما دارن زیر پوست مکالمه سیگنال میفرستن. یه زورگو اغلب سعی میکنه قبل از اینکه به صورت کلامی برنده بشه، فیزیکی برنده بشه. زیادی نزدیک میشن، سایه میندازن رود، بدنشون رو زاویه میدن تا دید تو رو محدود کنن. سعی میکنن با سانتیمتر جلو اومدن تو رو مجبور به عقب نشینی کنن. اون سانتیمترها مهمن. هر عقب نشینی کوچیک بی سر و صدا اقتدار رو منتقل میکنه. هدف تو دعوا نیست، بلکه مالکیت فضایی هست. با آگاه شدن از جای پات شروع کن. پاهاتو به اندازه ارزشونه باز کن. متعادل باش، نه خشک.
هر سوال مثل روشن کردن یه چراغ دیگه توی یه اتاق تاریکه. سایه ها وقتی کاملا روشن بشن دیگه ترسناک نیستن. کلید ماجرا لحن توه. باید لحنت یک نواخت، محکم و تقریباً کنجکاو باشه. نه طعنه‌آمیز، نه چالشی. یک کنجکاوی ساده سریعتر از هر دعوایی طرف رو خلع سلاح میکنه. وقتی سوالت واقعاً بوی تحقیق بده، نه دفاع، طرف مقابل نمیتونه راحت متهمت کنه که داری دعوا راه میندازی. تو نمی جنگی، داری بررسی میکنی. این تغییر اونا رو مجبور میکنه از حالت حمله بیان بیرون و برن تو حالت توضیح دادن. و توضیح دادن از نظر ذهنی سنگین‌تر و از نظر احساسی ضعیف‌تر از متهم کردنه. اینجا یک قانون روانشناسی کار میکنه. کسی که داره توضیح میده داره از اعتبارش خرج میکنه. وقتی مجبورن هی دلیل و منطق و جزئیات بیارن، دارن سخت‌تر از تو کار میکنن. بار ذهنیشون میره بالا، توپق زدنشون بیشتر میشه و اون شتاب احساسیشون کم میشه. در همین حال تو خونسرد موندی و با سوالای کوتاه و جراحی طور داری بدون هل دادن مسیر رو هدایت میکنی. از سوالای محدود کننده استفاده کن، نه سوالای باز و کلی. دقیقاً چه مشکلی میبینی؟ کدوم نتیجه بیشتر نگرانت کرده؟ این اطلاعات رو از کجا آوردی؟ پیشنهاد خودت چیه؟ هر لایه که میری جلوتر، اغراق‌ها کمتر میشه و فرضیاتشون رو میشه. خیلی از تاکتیک‌های ترسوندن به اغراق احساسی وابستن. دقیق شدن اغراق رو حل میکنه. یه مزیت دیگه هم داره. تناقض‌ها میان رو آب. وقتی کسی با پرخاشگری حرف میزنه، به ندرت میتونه حرفاشو یک دست نگه داره. وقتی توضیح میدن، فاصله ها بین ادعای اولیه‌شون و دلایل بعدیشون معلوم میشه. فوراً نپر وسط اون فاصله ها. بذار به حرف زدن ادامه بدن. سکوت بعد از جوابشون اغلب باعث میشه جزئیات بیشتری رو لو بدن. آدما عجله دارن فضای ساکت رو پر کنن و اغلب بیشتر از اون چیزی که میخواستن اطلاعات میدن. زبان بدنت باید پذیرا ولی محکم باشه. یه خم جزئی سر، ارتباط چشمی ثابت، تکون دادن خیلی کم سر. از تاییدهای سریع و پشت سر هم که نشونه تسلیمه خودداری کن. تو داری گوش میدی، تسلیم نمیشی. نفست رو اونقدر آروم نگه دار که صدات نازک نشه. ثبات صدا نشون میده که تو تحت تهدید نیستی. این روش همچنین از تو در برابر دزدیده شدن احساساتت محافظت میکنه. سوال پرسیدن ذهن تو رو تو حالت تحلیل نگه میداره، نه واکنش. به جای اینکه فکر کنی چطور از خودم دفاع کنم، فکر میکنی اینجا دقیقاً چه ادعایی داره مطرح میشه. همین چرخش ذهنی هورمون‌های استرس رو کم میکنه و قضاوتت رو بهتر میکنه. این اصل رو یادت باشه. وقتی فشار مجبور بشه خودش رو توضیح بده، کوچیک میشه. تو جا خالی نمیدی، داری تشریح میکنی. و وقتی ترسوندن تشریح بشه، به ندرت سالم میمونه. حالا که مجبورشون کردی حرف بزنن و ریتم رو به دست گرفتی، باید بری سراغ تکنیک چهارم، فضا رو کنترل کن. تعاملات انسانی هیچ وقت فقط کلامی نیستن. قلمرو، فاصله و جایگیری دائما دارن زیر پوست مکالمه سیگنال میفرستن. یه زورگو اغلب سعی میکنه قبل از اینکه به صورت کلامی برنده بشه، فیزیکی برنده بشه. زیادی نزدیک میشن، سایه میندازن رود، بدنشون رو زاویه میدن تا دید تو رو محدود کنن. سعی میکنن با سانتیمتر جلو اومدن تو رو مجبور به عقب نشینی کنن. اون سانتیمترها مهمن. هر عقب نشینی کوچیک بی سر و صدا اقتدار رو منتقل میکنه. هدف تو دعوا نیست، بلکه مالکیت فضایی هست. با آگاه شدن از جای پات شروع کن. پاهاتو به اندازه عرض شونه باز کن. متعادل باش، نه خشک. همین.
این حرکت تو روانشناسی مثل یه شوک الکتریکی عمل میکنه. وقتی کلمات پرخاشگرانه خودشون رو از زبون تو و با آرامش میشنون، مغزشون قفل میکنه. وقتی اونا مجبور میشن حرف خودشون رو دوباره بشنون و تازه میفهمن چقدر غیر منطقی یا تند حرف زدن. تو با این کار بدون اینکه ذره انرژی برای دفاع از خودت هدر بدی، توپ را انداختی تو زمین اونا و حالا اونان که باید خودشون رو توجیه کنن. وقتی اونا درگیر توجیه کردن خودشون شدن، تو ضربه نهایی رو برای در دست گرفتن کنترل اوضاع میزنی. چطوری؟ با تغییر دادن سیبل حمله. بیشتر سناریوهای ترسوندن و فشار روی حمله به شخصیت تو ساخته شدن. اونا میخوان تو رو ببرن تو تله دفاع از خودت. لحظه‌ای که شروع کنی بگی من آدم بی‌مسئولیتی نیستم، من فلان کارو کردم، بازی رو باختی. به جای دفاع از خودت، بحث رو از روی شخص بردار و بنداز روی مسئله. وقتی طرف داره با صدای بلند انتقاد میکنه و بهت فشار میاره، خیلی محکم و با همون ریتم آرومی که یاد گرفتیم بهش بگو خیلی خوب، خشم تو رو درک میکنم. حالا جدای از این عصبانیت، راه حل عملی که الان مد نظرت هست دقیقاً چیه؟ با این یه جمله تو کل سیستم فکری طرف رو هک میکنی. تو نشون دادی که از صداش نترسیدی، خشمش رو به عنوان یه مسئله فرعی کوچیک کردی و مهمتر از همه مجبورش کردی از حالت حمله به تو خارج بشه و ذهنش رو روی پیدا کردن راه حل متمرکز کنه. آدمای پرخاشگر وقتی مجبور بشن منطقی فکر کنن، تمام قدرت ترسناک بودنشون را از دست میدن. تو با این کار بدون هیچ دعوایی ریاست اون لحظه رو به دست گرفتی. ببین رفیق، حقیقت ماجرا اینه که ترسوندن و زورگویی فقط تا زمانی زنده میمونه که بتونه بره تو سیستم عصبیت. وقتی ضربان قلبت رو تند کنه، افکارت رو به هم بریزه و تو رو بکشونه به واکنش، اونجاست که برنده میشه. ولی حالا تو مکانیسم مخفی پشت این بازی رو میفهمی. تو الان یه زره روانی داری که با سکوت به موقع، پرسشگری دقیق، کنترل سرعت نفسات، حفظ حریم فیزیکی، بی‌تفاوتی استراتژیک و آینه کردن حرفای طرف مقابل ساخته شده. تو نیازی به صدای بلندتر نداری. نیاز به توهین‌های تیزتر نداری. اصلاً لازم نیست برای اینکه بهت احترام بذارن مثل خودشون پرخاشگر بشی. ترسناکترین و قدرتمندترین آدم تو هر جمع پرتنشی آدمیه که کشیده نمیشه توی بازی بقیه. کسی که بدون کوچیک شدن گوش میده، بدون لرزیدن سوال میکنه و بدون عجله و هول شدن حرکت میکنه. ذهنی که متمرکز میمونه تبدیل به یه آینه شفاف میشه که بی‌ثباتی و ضعف طرف مقابل رو به خودش نشون میده. دفعه بعد که کسی سعی کرد بهت زور بگه یا با صدای بلندش کنترلت کنه، یادت باشه. تو اونجا نیستی که مسابقه داد زدن رو ببری. تو اونجایی که آرامش خودت رو حفظ کنی. بذار اونا انرژی بسوزونن. بذار نمایش اجرا کنن. بذار دنبال واکنش‌هایی از تو باشن که هیچ وقت قرار نیست بهشون بدی. هرچی بلندتر فشار بیارن، استیصال و ضعفشون واضح تر میشه. قدرت، زور بازو یا صدای کلفت نیست. قدرت یعنی تسلط احساسی بر خودت. دقیقاً تو همون لحظه‌ای که همه انتظار دارن بشکنی. وقتی تو بر این آرامش مسلط بشی، هیچ فشاری نمیتونه تو رو از پا در بیاره. اگه این ویدیو آگاهیت رو تیزتر کرد و بهت ابزارهایی داد که تو زندگی واقعی به دردت میخورن، همین الان برای حمایت از کانال ویدیو رو لایک کن تا آدمای بیشتری یاد بگیرن چطور زیر فشار محکم و دست نیافتنی باشن. این ویدیو رو بفرست برای اون آدمی که میدونی به این قدرت روانی نیاز داره و برای تحلیل‌های عمیق‌تر و یاد گرفتن ترفندهای تسلط بر ذهن کانال رو سابسکرایب کن. قدرت واقعی بی سر و صداست و ما اینجا قدم به قدم میسازیمش. یادت باشه، تو با دست و پا زدن نمیتونی زورگوها رو شکست بدی. تو با دست نیافتنی شدن نابودشون میکنی.